26 دلو، تاریخ پر از درد و پیروزی. افغانستان سرزمینی که همواره در تاریخ خود شاهد جنگ‌ها و فتوحات بیشمار بوده، اما هیچگاه تسلیم نشده است. در سال 1358 ارتش شوروی با امید تثبیت سلطه کمونیستی در افغانستان به این سرزمین حمله کرد، اما این آغاز یک نبرد خونین بود، نبردی که در نهایت به شکست یکی از بزرگترین قدرت‌های تاریخ انجامید. ارتش شوروی با سلاح‌های پیشرفته و تجهیزات عصری به جنگ آمده بود. مردم بی‌پناه افغانستان با اراده قوی و با باور آزادی خود از هر وسیله‌ای که در دست داشتند برای مقاومت استفاده کردند، از سنگ و چوب گرفته تا اراده فولادی. 6 جدی 58 زمانی که شوروی متجاوز به افغانستان حمله کرد، این تانک‌ها در او زمان به افغانستان آمد و در ساحر نقاط ولایت پروان و کاپیسا این تانک ها البته بالای مردم بی‌بضاعت و مجاهدین تجاوز کرد. در اثر جنگ مجاهدین با قوای اشغالگر البته روسی، این تانک ها با توسط مجاهدین از کسیش با ماین، کسی با راکت و کسی در بعضی نقاط تخریب شد از اثر ماین ها و فعلا بعد از سال 1370 البته که رژیم دکتر نجیب الله البته به شکست مواجه شد، مجاهدین تماما افغانستان را تسخیر کرد. قرار به همی شد شورای نظامی ولایت پروان در همون زمان پروان و کاپیسا تصمیم به این شد که این تانک ها کل در قریه و قصبات در اطراف و اکناف اینمی ولایت همهشان تخریب مانده بودند و قرار شد که این تانک ها را آهسته آهسته جمع آوری کنند و در اینجا مقرشان قرار دادند. تنها تانک ها نبوده، اینجا اوروگان بود، لونا بود و سلاح‌های مختلف نوع 40 میله و حالا که شما میبینی تانک‌های تی 62 تی 54 ماشین‌های محاربوی، تانک‌های جر، این قسمی که مشاهده میکنید یعنی تانک ماشین محاربوی پی ام پی 2 است دیگه. در اینجا همه از گوشه و کنار اینجا جمع شده. این تانک‌ها را که میبینید به خاطر سرکوب مجاهدین مردم افغانستان به این سرزمین بودند، ولی به اثر شهامت، شجاعت و پایداری مجاهدین آن زمان که من خودم هم یکی از مجاهدین همون زمان هستم، این چشم دیدم است و قصه‌ای که برای شما دوستا و عزیزا میکنم همهش قصه نقل به نقل نیست. نیروهای شوروی با بیش از 100,000 سرباز، تانک‌ها، هلیکوپترها و بمب افغان‌ها وارد افغانستان شدند. آنها هدف داشتند تا رژیم کمونیستی با نظریه کمونیستی را در افغانستان تحمیل کنند و کشور را به سمت سیستم مارکسیستی سوق دهند. اما آنچه که آنها فراموش کرده بودند نیروی مقاومت و اراده مردم افغانستان بود. نیروهای شوروی در طی جنگ جنایات بسیار مرتکب شدند. آنها بدون هیچ گونه ملاحظه مناطق مسکونی را بمباران کردند، مدارس، مکاتب و شفاخانه ها را تخریب کردند و هزاران غیر نظامی بیگناه را کشتند. در نتیجه این جنگ بیش از 2 میلیون افغان جان خود را از دست دادند. میلیون ها نفر از مردم افغانستان مجبور به ترک خانه های خود شدند. حدود 6 میلیون نفر از افغان ها به کشورهای همسایه مانند پاکستان و ایران پناه بردند. بسیاری از این پناهندگان زندگی خود را در اردوگاه‌های پناهندگان با شرایط سخت گذراندند.
علاوه بر این هزاران نفر نیز در این جنگ معلول شدند و بسیار از آنان برای همیشه آثار جسمی و روانی این جنگ را به دوش می‌کشند. در مقابل این جنگ بیرحمانه ملت افغانستان به مقاومت خود ادامه داد. مجاهدین با اتحاد خود چه در میدانهای نبرد و چه در پشت جبهه ها توانستند ضربات مهلک بر تش شوروی وارد کنند. این اتحاد میان قوم‌ها و اقشار مختلف افغانستان چه در میان پشتون، تاجک، هزاره و ازبک‌ها به معنای مبارزه برای آزادی بود. آنها نشان دادند آزادی و استقلال افغانستان چیزی است که همه افغان‌ها به آن نیاز دارند. جهاد مردم افغانستان نه تنها در میدانهای جنگ بلکه در کوچه ها و روستاها با دستان خالی و بدون سلاح گرم ادامه داشت. در این جنگ حتی زنان، کودکان و پیرمردان افغان با هر آنچه در اختیار داشتند در برابر ارتش تا دندان مسلح شوروی استادند. نیروهای روس با 1 لک روز در 6 جدید 1358 به کشور عزیزم افغانستان حمله ور شدند. نظر به پایمردی و دلیری مجاهدین افغانستان نه تنها یعنی ما در ولسوالی جبل سراج در تپه سرخ در جوار فرقه 2 قرار داریم. تانک هایی که میبینیم در اثر سعی و تلاش و راکت و مین مجاهدین این بلا تانک ها را که فعلا در فرقه 2 میبینه در پروان، کاپیس ها، جبل سراج، بگرام تمام نیهای منهدم شدن و اینجا جمع آوری شدن و این یک دستاورد مجاهدین سال 1358 است که به آینده های مردم ما این آثار است که ما در آینده بگوییم که علیه روس‌ها، علیه انگریزها ما جنگ کردیم و اینمی آثار دست مجاهدین است. دیگه نگفته نمانه که در 6 دل 1360 البته از سر بگرام تا گلبار تلاشی عمومی آمد. البته توسط پرچم‌های خلق خب پرچم مردم کشتن و به جای پروژه انداختن. البته مجاهدین چیزی را زنده بگور کردن، چیزی را بندی بردن و تماما ساخت و تازه که امی تانگا را میبینی که بالای مجاهدین آوردن و مجاهدین ما توانست که اینمی تانگ ها را با واسطه مین، با واسطه راکت از بین بردن و این است که دستاورد مجاهدین سال 1357 و 58 است که علیه اشغالگر روس، علیه پرچمی ها و خلقی ها یا را از بین بردن. کمونیسم با تمام وعده‌هایش در افغانستان شکست خورد. مردم افغانستان این ایدئولوژی بیگانه را رد کردند و آن را ناسازگار با فرهنگ و سنت‌های خود دانستند. شوروی‌ها که با ادعای برقراری عدالت اجتماعی و رفاه وارد افغانستان شده بودند، تنها ویرانی، مرگ و درد را به همراه آوردند. پس از 10 سال جنگ بی پایان و تحمل تلفات عظیم، ارتش شوروی مجبور به عقب نشینی از افغانستان شد. در 26 دلو 1367 قشون سرخ شوروی با شکست و سرافکندگی افغانستان را ترک کردند. این خروج نه تنها یک پیروزی برای مجاهدین بود، بلکه ضربه مهلک به ایدئولوژی کمونیستی وارد کرد. جنگ افغانستان یکی از دلایل اصلی فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی در سالهای بعد بود. از هر محیط و منطقه که از اون بندرهایی که آمده بود پس از اونجی بدون دست پا شکسته، بدون سلاح و مهمات امیت دست خیلی از افغانستان فرار کردن برفتن.
تمام سلاح و مهمات به داخل خاک افغانستان به دست مجاهدین افتاد. مجاهدین دیگه نیروی ایمان بود، اگر نه که تفنگا ما هم میگی یعنی سلاح سبک بود، ما سلاح سبک بود و همین راکت داشتیم، توپا شونگی بود، آوان بود، ما دیگه چیزی نداشتیم. به امینا بیاری خدای پاک به حمایت همین ملت افغانستان ما 120,000 نیرو شوروی به خاک و خون یکسان کردیم. بسیار با وضعیت تلخ شکست خوردن که سراسیمه شده و تانگایشان زنده اعلام کردن، خرابایش یعنی تو اینی تانگا کل تانگا رو مثل ازید افغانستانی ما بسیار تانگا در دشت و قول و درج غلطیدگیستن، لاشایشان غلطیدگیستن و سلاحش خود ماندن و هم تو عقب نشینی کردن، افغانستان رو ترک کردن. هیچ زور نوری نه دیت چا خبره من نه یو کفار من الحمدلله مسلمانان که یو په افغانستان کې پاتې هم به د کفر سره جهاد کوي. د شوروي تاریخ دی باید وڅاري، که امریکایي که بل وي باید افغانستان دی بیا توجه ونه کړي، هغه یې بس که شرم لري هغه یې بس، هغه شرم یې بس. نتیجه این شکست برای شوروی ها نه تنها از دست دادن نفوذ خود در افغانستان بلکه شکست کامل ایدئولوژی کمونیستی بود. افغانستان که پس از 10 سال جنگ و ویرانی ها در مسیر بازسازی قرار گرفت، این پیروزی را به عنوان یک نماد از اراده ملت ها علیه امپراتوری ها و ایدئولوژی های بیگانه به یاد خواهد آورد. این پیروزی نماد از اراده مردم است که با وجود کمبود تجهیزات و حتی دستان خالی اما با قدرت ایمان و اتحاد در برابر بزرگترین دشمن خود ایستادگی کردند. افغانستان با وجود تمامی ویرانی‌ها و تلفات در برابر قشون سرخ ایستاد و ثابت کرد که هیچ امپراتوری نمیتواند بر این سرزمین تسلط پیدا کند. دلته تقریبا په سلګونه توپونه، تجهیزات او وسایط پراته ول چې د اسلامي امارت له تګ څخه وروسته دغه تجهیزات څخه استفادې او د جوړېدلو وړ وو مرکزي ورکشاپونو ته انتقال او ګټې اخیستنې ته وسپارل. پاتې شوي روسي ټانګونه چې د استفادې وړ نه دي او د جوړېدلو نه دي، د اسلامي امارت ټول مسؤلین دې ته ژمن دي چې دغه پاتې شوي ټانګونه د آثار په ډول خوندي وساتي. دل روزی که ما پیروز شدیم. تاریخ این پیروزی را به یاد خواهد سپرد.